هاجر چرا اینقدر عجله داری؟ بذار عرقش خشک بشه. این کارو بعداً هم میتونیم انجام بدیم. ای بابا مگه یه امضا چقدر کار داره؟ یه دقیقه انجام میشه. امضاش کن دخترم، امضا کن. بیا امضاش کن. هاجر یکم دندون رو جیگر بذار. این کارا با عجله نمیشه. بذار زویان فکراشو بکنه. شما بشینین دوتایی فکر کنین، بعد فردا نعمتعلی کاراشو بکنه. مادر راست میگن آقا رحمت. به خاطر همین کوتاه اومدنای شماست که به این روز افتادیم. منم دیگه عزممو جزم کردم. یه درس حسابی به اون برادرت میدم. بگیر امضاش کن. من نمیتونم. چرا نمیتونی؟ میخوام بدونم چرا نمیتونی امضا کنی. یه چیز میگم گوشتو باز کن. تا این کاغذ رو امضا نکردی نمیتونی جایی برگردی. من اینا رو امضا نمی کنم. چرا اینطوری میکنه؟ میدونم چی کار کنم. امضا نمیکنم. اون کاغذ رو بده به من. تو حرف گذاشتی تو دهنش. آخه تو یه ذره احساس داری؟ مگه نگفتم همین که رسیدی به من زنگ بزن؟ من از کی نگران شدم؟ تو اصلا حواست من تو چه مصیبتی افتادم؟ مامانم واسه این گفته بود بیام که درخواست طلاق امضا کنم. چی؟ داری چی کار میکنی تو؟ بله. تازه به هم گفته تا اون برگه ها رو امضا نکنم به هیچ عنوان نمیذاره برم کراچی، نمیذاره. ازمیر خواهش میکنم منو از اینجا بیار بیرون. من نمیتونم اینجا بمونم، نمیتونم امضا کنم. یه کاری کن. زویا آروم باش، انقدر جیغ نزن. یکم زمان بخر. یه چیزی به مادرت بگو تا من یکم فکر کنم. باشه تو بشین فکر کن تا آخرش مجبور بشم امضا کنم. زویا برای چی داری با من دعوا میکنی؟ الو. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे राहों च खलो के तेरा करा